با همکارم احمد صمدی از برلین همراه میشیم. احمد، برامون در مورد در واقع تمام این اخبار متناقضی که شنیده میشه، از یک طرف جمهوری اسلامی صحبت از ادامه گفتگوها میکنه، دیدار در عمان، از طرفی صحبت از افزایش غنی‌سازی تا مرز 90%، بیشتر برامون توضیح میدی؟ بله سیما، خب باید اول اشاره بکنم به اینکه نشست بغداد در واقع کنفرانسی هستش که سال گذشته در عراق برگزار شد و خب امسال منتقل شده به عمان، پایتخت اردن، و خب قرار هستش که در واقع در خصوص مسائل مرتبط با عراق گفتگو بشه، چرا که جامعه بین المللی نگرانی هایی رو داره، به ویژه در خصوص حملاتی که ترکیه و جمهوری اسلامی به مناطق کردنشین دارن انجام میدن و باعث یک فاجعه انسانی در اونجا شدن. در هفته های گذشته دیدیم که حملات توپخانه‌ای و هوایی ترکیه و جمهوری اسلامی به این مناطق شمار زیادی از انسان ها رو در واقع باعث کشتنشون شد، و بر همین اساس هم فرانسه که بانی این نشست هست تاکید داشت که این نشست هرچه سریعتر برگزار بشه و قرار هست که همسایگان عراق مثل ترکیه، ایران، عربستان، امارات و همچنین کشورهای مثل مصر و فرانسه حضور داشته باشن، به اضافه اینکه خب بحرین و عمان هم برای اولین بار دعوت شدن به این نشست، خب تا درباره مسائل مرتبط با عراق گفتگو بکنن. اما خب مقامات جمهوری اسلامی با توجه به اینکه قرار هستش که هیئتی از اتحادیه اروپا هم به اونجا بیاد، حسین امیرعبداللهی مدعی شده که قرار هستش که با آقای بورل و آقای مورا دیدارهای برگزار بشه، مورا با علی باقری کنی و خب جوزف بورل هم با حسین امیرعبداللهی. البته این دیدار هنوز از سوی اتحادیه اروپا تایید نشده، اما به هر حال نکته‌ای که وجود داره، مقامات جمهوری اسلامی بسیار این روزها صحبت از این میکنن که همچنان به دنبال احیای برجام هستند، بارها این مسئله مطرح کردن، و این در حالی که هنوز از طرف کشورهای اروپایی معتقدن که شرایط بگونه ای نیستش که بخواد در خصوص احیای برجام گفتگوها ادامه پیدا بکنه. آقای بورل اعلام کرده بود بارها که ما در بدترین وضعیت برای گفتگوهای برجام قرار داریم و خب حالا باید دید جمهوری اسلامی چه طرفی رو از این قضیه خواهد بست. ضمن اینکه به هر حال تا هفته پیش هم اعلام میکردن مقامات جمهوری اسلامی که نیازی به حضور بازرسان آژانس نیست و خب دیدیم که مجبور شدن که بازرسان آژانس رو به ایران دعوت کنن و امروز هم بعد از یک روز بازرسان آژانس تهران رو ترک کردن. هنوز اخباری در خصوص اینکه بازرسان آژانس چه اقداماتی انجام شده نداریم، فقط یک خبر کوتاه هستش که گفتگوهای بین این بازرسان و رئیس سازمان انرژی اتمی و همچنین مدیر کل حقوقی وزارت امور خارجه انجام شده که به هر حال بعد از بازگشت بازرسان به اتریش میتونیم بفهمیم که چه اتفاقاتی در این خصوص افتاده. اما اونچه که مشخص است، علی باقری کنی و حسین امیرعبداللهی بسیار علاقمند هستند که با دیدارهایی رو با طرفهای مقابل داشته باشند. احمد، سال گذشته در حاشیه نشست بغداد، یک نشست مشابه امنیتی بود، مشاهد دیدارهای بین مقامهای جمهوری اسلامی و عربستان سعودی بودیم. چقدر این احتمال وجود داره بر اساس حالا خبرها، واکنش و گزارش هایی که احتمالا منتشر شده باشه، چنین دیداری دوباره صورت بگیره؟ مقامات جمهوری اسلامی خیلی علاقه دارن که این اتفاق بیفته، اما شرایط فراهم نیست و بارها دیدیم که از سوی در واقع میانجی این دیدارها که عراق هست گفته شد که فعلا شرایط فراهم نیست، اگرچه طرف ایرانی بسیار علاقمند است که این کارو بکنه. حتی دیدیم که طرف ایرانی آرزوهای خودش رو هم مطرح می‌کرد و حتی میگفتش که ابراهیم رئیسی قرار هست شرکت بکنه و با شاهزاده بن سلمان دیدار بکنه، اما چنین اتفاقی هنوز تا به این لحظه قرار نیست بیفته. مشخص نیست که عربستان در چه سطحی شرکت میکنه، اما اونچه که مشخص است، طرف ایرانی بسیار علاقمند هستش که این گفتگوها رو پیگیری بکنه. ممنون از تو، احمد صمدی از برلین.